قوی ترین جنگجویان ارباب حلقه ها فقط مردها نیستن. زنان دلاور و مهمی هم بین اونا پیدا میشه. تالکین تعدادی زن جنگجو و قوی مثل ایوین رو وارد ادبیات فانتزی کرد که در ادامه به اونا میپردازیم. لوملیا و بیلبو هر دو دزد حیله‌گر بودن که گاهی وسایل همدیگر رو میدزدیدن. به همین خاطر در ابتدا رابطه خوبی با هم نداشتن. اون در مقابل افراد سارومان قرار گرفت و با اونا مبارزه کرد. بعدش هم خانه اجدادی بگینز رو به دست میاره و در زمان غیبت فرودو و سم از بگین مدتی نگهداری میکنه. سپس خونه رو میفروشه و با پولش به فرودو و هابیت‌های نیازمند کمک میکنه. رشادت‌های آیدریل سلبریندال یا آیدریل پانوغره‌ای رو میشه به طور کامل تو کتاب سقوط گوندولین خوند. گوندولین یکی از شهرهای مخفی و افسانه الف‌ها بود که توسط مورگوت خراب شد. اون این کار رو به کمک یکی از خبیث‌ترین الف‌های سرزمین میانه یعنی مایگلین انجام داد. مایگلین همیشه به آیدریل نظر داشت و دوست داشت باهاش ازدواج کنه. به همین خاطر مورگوت بهش وعده داد که اگه بگه که گوندولین کجا واقع شده پادشاهی رو بهش واگذار خواهد کرد. سپس اجازه میده با آیدریل ازدواج کنه. با این حال ارتش مورگوت شهر رو به طور کامل غارت میکنه، اما آیدریل شمشیرش رو بر میداره و الفا رو از طریق تونل اضطراری از گوندولین خارج میکنه. در واقع پدرش تورگون این مکان اضطراری رو هنگام احداث شهر ساخته بود که در نهایت جان بسیاری از الفا رو نجات داد. هالز در دوره اول سرزمین میانه زندگی میکرد و رهبر یکی از انسانهای نخستین بود. 1/3 اداین تحت فرمان روایی هالز بود. یه زمانی مورگوت روح بسیاری از انسانهای هیلدورین رو تصویر میکنه و اونا رو مقابل نژاد خودش قرار میده. این نبرد یه هفته طول میکشه، ولی هالز تا آخرین لحظه در برابر اورک‌ها ایستادگی میکنه تا اینکه ارتش کارانتیر به داد انسان‌ها میرسه و مورگوت رو شکست میده. اون برای نژاد انسان‌ها و الفا ارزش بالایی داره. به همین دلیل از اون تو کتاب تاریخ سرزمین میانه به عنوان یکی از بزرگترین رهبرهای زن یاد میشه. ایوین یکی از تاثیرگذارترین زنهای ژانر فانتزی به حساب میاد. میگن که پادشاه جادوگر به دست هیچ مردی شکست نخواهد خورد. به همین دلیل ایوین آنمار رو کش میگه من مرد نیستم، که کاملا نشون دهنده اینه که تالکین چقدر به شخصیت‌های زن اهمیت داده. گالادریل نسبت به آرون عشق آراگون زمان کوتاه‌تری رو تو فیلم‌های ارباب حلقه ها حضور داشت، ولی نقش مهمتری رو ایفا میکنه، چون یک بار به صورت موقتی وارد ذهن ساورون میشه و اطلاعات مهمی رو ازش میدزده که باعث میشه ساورون نفوذش رو تو دور گلدور گم کنه. تالکین یه بار میگه که قدرت گالادریل رو نباید نادیده گرفت. علاوه بر این زمانی در واقع فرست کینگز از کشتی‌های جنگی دفاع میکرد. در این نبرد الف‌های نولدور به الف‌های تمرین حمله میکنن تا نفوذشون رو تو دریا بیشتر کنن. بنابراین گالادریل در جنگ‌های تن به تن تجربه زیادی داره. شلوب یکی از شرورترین شخصیت‌های ارباب حلقه ها حساب میشه. عنکبوتی بزرگ و ماده‌ای که اگر سم به موقع نمیرسید فرودو رو میخورد. تالکین درباره شلوب میگه که اون در واقعیت یه روح تاریک و باستانی است که چنین ظاهر ترسناکی رو برای خودش انتخاب میکنه.
در هر صورت شلوغ موجود بسیار سادیستی هستش که قربانی هاشو ابتدا شکنجه و بعد زجر کش میکنه. سپس جزئیات کامل درد و رنج قربانیش رو برای ساورون تعریف میکنه. در واقع اون با ساورون و گالوم معامله ای انجام داد که باعث میشد رهگذران گیر اون بیفتن. لوتین دختر مایا و برن پادشاه الفه که در واقع یه دورگه به شمار میره. پدر لوتین تنها در یک حالت با ازدواج برن موافقت میکنه که تاج دشمنش رو به لوتین هدیه بده. اون شرط رو قبول میکنه ولی سر از زندان ساورون در میاره. با این حال لوتین با هوان سگ شکاری والینور اونو آزاد میکنه. از طرفی لوتین جزو معدود افرادیه که ساورون و اربابش مورگوتو شکست داده. در عملیات نجات لوتین یه گرگینه و ومپایر رو میکشه و سپس با پوست اونا لباسی مبدل درست میکنه. به دربار مورگوت نفوذ میکنه و برن رو نجات میده. در واقع عشقش به برن لوتین رو به یکی از بزرگترین جنگجویان سرزمین میانه تبدیل کرد. اونگولیانت نزدیک بود مورگوتو توی نبرد بکشه. یعنی اگه باروک فریاداشو نمیشیدن و به کمکش نمیومد یکی از بدترین شروهای سرزمین میانه در کنار ساورون میمرد و این همه جنگ و خونریزی به راه نمیافتاد. برخی اعتقاد دارن اونگولیان یکی از اولین مایارها به شمار میره. به همین خاطر قدرتش با 15 والار برابری میکرد. اونگولیانت قابلیت شیپ شیفتینگ رو داشت، قابلیتی که فقط آینور میتونست اونو انجام بده. همچنین نور رو به مه یا نوعی تله تبدیل میکرد. سپس دشمناشو به ترس و پریشان حالی مبتلا میکرد. علاوه بر این با خوردن هر موجود بزرگ و قوی اندازه و قدرتش چند برابر میشد. اینم از قوی ترین جنگجویان زن در دنیای ارباب حلقه ها که تالکین برخلاف دیگران به زن شخصیت داده و نشون داده که زنها هم در کنار مردان میتونن توی همه کارها پا به پاشون فعالیت کنن. تا یه ویدیو ارباب حلقه‌ای دیگه دوستتون دارم. خدافظ.